بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اما بعد، محصلین بسیار عزیز، ویدیوی دوم درس ثقافت اسلامی برای سمسترهای اول پوهنتون سلام. ایمان به کتاب ها را تشریح کرده بودم در ویدیوی اول، در ویدیوی گذشته. در این ویدیو می خواهیم که ویژگی های قرآن کریم را اشاره کنیم. قرآن کریم ویژگی ها و خصوصیات و مزایای بسیار زیادی دارد که نسبت به دیگر کتاب های آسمانی زیاد هستند و این کتاب را ممتاز و جدا می سازد با واسطه اینمی ویژگی ها نسبت به از دیگر کتاب ها. کتاب های آسمانی دیگه هم دارای ویژگی ها بوده، ولی قرآن کریم ویژگی های خصوصی دارد که اولین ویژگیش امی هستند که قرآن کریم متضمن خلاصه تمام تعالیم الهی هستند. یعنی از روزی که الله متعال بشر را خلق کرده، آدم علیه السلام را آفریده و 10 صحیفه به آدم علیه السلام داده و بعد از او صحیفه ها و بعد از او کتاب های بزرگ آسمانی، تورات، انجیل، زبور فرستاده، همه کتاب ها را خلاصه در قرآن کریم هستند و قرآن کریم بزرگترین کتاب الهی هستند. و ما شاید به شما قبلا هم گفته باشیم که خلاصه همه قرآن کریم در سوره فاتحه هستند. سوره فاتحه از این خاطر در نماز، نه در کل نمازا نه، بلکه در هر رکات، در هر نماز، در هر رکات فاتحه را می خوانیم. از این خاطر از عظمت فاتحه هستند که فاتحه خلاصه همه قرآن کریم هستند. قرآن کریم خلاصه همه کتاب های آسمانی هستند. چیزی که به بشر ضرورت هستند از قرآن کریم بیرون نمانده. قرآن کریم به او اشاره کرده یا صراحت هستند یا اشاره در قرآن کریم به او چیزی که انسان ضرورت داره به او چیزها شده هستند. این یکی از ویژگی های قرآن کریم هستند. و دیگه صحیفه ها هم الله متعال که فرستاده، در او هم اصول عقاید بوده، اصول عبادات بوده، اصول اخلاق و معاملات در همه کتاب های آسمانی بوده، ولی بعض شرایع از یک کتاب تا به کتاب دیگه فرق می کند. آخرین کتابی که الله متعال فرستاده این قرآن کریم می باشد. و دوم ویژگی که قرآن کریم داره، دوم خصوصیتی که داره، ای هستند که پیام الله متعال هستند به خاطر همه بشریت و به خاطر به همه زمانه ها. یعنی کتاب های سابقه، دیگه کتاب های آسمانی به یک قوم خاص، به یک زمانه خاص و به یک وقت خاص نازل شده بودند. به یک پیغمبر را در یک قوم، در یک قریه می فرستاد و برش احکام می داد و دیگه پیغمبر را در دیگر جا می فرستاد. ولی قرآن کریم با پیغمبر صلی الله علیه و سلم من حیث آخرین و کاملترین و شاملترین پیام الهی هستند از زمان رسول الله تا زمانه آخر که دنیا ختم می شود. دیگه نه به کدام کتاب دیگه ضرورت هستند، نه به پیغمبر می آید. قرآن کریم آخرین کتاب به الله متعال هستند و این مثل دیگه کتاب ها هدایت برای بشر هستند. به خاطر زندگی دنیایی هم هدایتی دارد، به خاطر آخرت هم چی دارد. و الله متعال این کتاب را از تحریف محفوظ داشته و دست هیچ کس به قرآن کریم نمیرسد که قرآن کریم را تحریف کند، چرا که ضمانت حفاظت قرآن کریم خود الله متعال کرده که میفرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. یقینا ما که هستیم، الله متعال میفرماید، ما نازل کردیم امی ذکر یعنی قرآن کریم را و انا له لحافظون، یقینا ما حافظ هستیم به امی کتاب، به امی قرآن کریم. الله حفاظت امی قرآن کریم امی کند. یک اشتباه واقع نشود که برادرها بگوید که خیما به خاطر ما انسان ها، ما مسلمان ها مکلفیت ازیره نداریم که از قرآن کریم حفاظت و حمایه کنیم، به خاطر حفاظت قرآن کریم قیام کنیم یا تپ و تلاش کنیم. چرا الله ضمانتش کرده؟ نه،
ضمانت الله تعالی، حفاظت الله تعالی به این معنا نیستن که الله متعال ای را به طور به اصطلاح معجزه آسا ای را نگاه می کند. به طور معجزم الله می تواند به طور فوق العاده کی را حفاظت کند، ولی معنایش همی هستند که الله متعال برای حفاظت امی کتاب انسانهای مؤمن و مخلص به امی کتاب پیدا می کند که اینها به خاطر حفاظت امی قرآن کریم الفاظش هم حفظ می کند. قرآن کریم در دنیا بسیار زیاد حافظا که کدام کتاب داره او قرآن کریم است، زیاد که حفظ شده امی قرآن کریم است، کتابی که زیاد در دنیا چاپ شده و طبع شده قرآن کریم است، او کتابی که زیاد تلاوت شده او قرآن کریم هستند، او کتابی که زیاد تفاسیر داره و زیاد تشریح و تفسیر شده او قرآن کریم هستند. الله متعال به خاطر حفاظت قرآن کریم حفاظ و قرا هم پیدا میکنه، علما و مفسرین هم پیدا میکنه و به خاطر حفاظت امی قرآن کریم الله متعال مجاهدین و دعوتگرا هم پیدا میکنه که ای را حفاظت میکنه. این همی هستن حفاظت قرآن کریم. و ما و شما هم من حیث مسلمان ها خداوند ما و شما را در جمله و در زمره او کسای بگرداند که حافظ قرآن باشیم، حافظ احکام قرآن باشیم، به قرآن کریم ایمان داشته باشیم و به قرآن کریم همچنان ای را یاد بگیریم، احکامش یاد بگیریم و احکامش عملی کنیم. ای از حقوق قرآن کریم است. حقوق قرآن کریم چند تا است. اولی که ما به قرآن کریم ایمان باید داشته باشیم که از طرف الله است و بر حق است و هیچ باطل در او جای ندارد، گنجایش ندارد. دوم ما قرآن کریم را حفظ یاد کنیم، یعنی بخوانده بتانیم. سوم معنا و ترجمه ایش بفهمیم. چهارم قرآن کریم را عملی بسازیم. و پنجم دعوت به قرآن کریم بکنیم و به خاطر حفاظت و حمایه قرآن کریم در هر جا باید من حیث یک مجاهد و من حیث یک دعوتگر ما باید استاده باشیم. ای است از حقوق قرآن کریم و اینمی هستن حفاظت قرآن کریم. الله متعال در دیگر جا در صفت قرآن کریم می فرماید که و انه لکتاب عزیز، یقینا ای یک کتابی هستند خامخا دارای عزت و عظمت هستند. لا یأتیه الباطل من بین یدیه ولا من خلفه، هیچ باطلی نه از پیش روی قرآن کریم، نه از پشت سر قرآن کریم، نه از یک طرف نه از دیگر طرف، کسی باطل را با قرآن کریم گرد ساخته نمیتونه، یک جا ساخته نمیتونه. قرآن کریم با قرآن کریم باطل راهی ندارد. با شیطان به اصطلاح اجازه و تسلط و چی نیستن، اختیار نیستن که در قرآن کریم یک چیزی را خلط بسازد، مثل دیگر کتاب ها را که تحریف کرده با واسطه انسان های شیطان صفت. و این قرآن کریم تنزیل من حکیم حمید، نازل شده استن از طرف پروردگاری که دارای حکمت استن و ستایش شده استن. الله متعال که همه انسان ها و کائنات صفت الله را می کند و از ذات حکیم نازل شده، احکام و فرمان های ذات حکیم دارای حکمت ها و دارای فواید می باشد. قرآن کریم یک کتاب ارزشمند هستند، بی نظیر هستند و هیچ دست انسان ها به این چی رسیده نمی تاند که به قرآن کریم به اصطلاح در او چیز خلط کند. و دیگه از ویژگی های قرآن کریم، دیگه ویژگیش خصوصیتش همی هستن که با حقایق روز، با علم، با حقایق روز و با حقایق ثابت شده و با تجربه های چی هم نوا هستن و همگام هستن. الله متعال افراده کرده که این قرآن کریم جاوید بماند تا به روز قیامت. از این خاطر خود در رابطه قرآن کریم ما تصور داشته باشیم که این قرآن کریم هیچگاه با حقایق ثابته علوم و ساینس و تکنولوژی ای چی نیستن مخالفت ندارد و نه ساینس و تکنولوژی و تجربه های ساینسی میتواند که از قرآن کریم مخالف باشد، چرا که تجربه های ساینسی در کائنات عبارت از این هستن که در کائنات که کدام اسرار و کدام رموز است اونمو را کشف میکند که با واسطه بعضی قوانین طبیعی الله متعال در او مانده. اما هم نظام پروردگار است و قرآن کریم هم نظام پروردگار است.
ده پس دو نظام تکوینی میگه، یکی را تشریع میگه. در بین نظام پروردگار اگر تکوینی است و تشریع یا تشریع هستند، هیچ مخالفت در بینشان و تضاد در بینشان نمی باشد. این قرآن کریم با عقل چی هستند؟ با عقل موافق هستند. عقل انسان، عقل سلیم انسان ای را چی میکند؟ و ای را قبول میکند. ما و شما باید به با ای چی داشته باشیم که قرآن کریم دارای ایتور یک ویژگی ها هستند. دیگه از خصوصیات قرآن کریم می هستند که این قرآن کریم به الفاظ ساده و به عام فهم نازل شده. هر انسانی که به عربی بفهمه این قرآن کریم احکامش هم می فهمد. البته رموز و به اصطلاح اسراری که در قرآن کریم هستند، به خاطر کشف از اونا به علوم و به چیز زیاد علم ضرورت هستند که عالم متبهر باشه. ولی کتاب های و احکام قرآن کریم که هر انسان بشنود، با گوشش آشنا می باشد، با عقلش موافق می باشد، عقل انسان را خطاب می کند. دیگه ما و شما به آموزش قرآن کریم آسان هستند، حفظ از او آسان هستند، فهم و یادگیری از او آسان هستند. مفاهیم قرآن کریم آدم به آسانی فهمیده می تاند که الله متعال چی می گوید. ای قرآن کریم طوری نیستن مثل منطق و فلسفه پیچیده که انسان هم آخر فیلسوف هم در به گم می شود، راه را گم می کنن. نه، قرآن کریم بسیار سهل و آسان است. الله متعال می فرماید ولقد یسرنا القرآن للذکر، ما آسان ساختیم به تحقیق و حقیقت. امی هستن که قرآن کریم را آسان ساختیم به خاطر پند گرفتن. فهل من مدکر، الله متعال سوال می کند آیا کسی از پند گیرنده، کسی است که از قرآن کریم پند بگیرد؟ اگر کسی باشد قرآن برش آسان است. کسی که به این نیت به قرآن کریم رجوع کنه که ما از قرآن پند بگیریم، وعظ بگیریم، عبرت بگیریم، راهنمایی بگیریم، قرآن کریم بسیار آسان است. الله متعال جای دیگه می فرماید فانما یسرناه بلسانک، یقینا ما آسان ساختیم امی قرآن کریم را به لسانی که به زبان تو ای پیغمبر، به زبان ما پیغمبر و به زبان مؤمن آسان هستن. لعلهم یتذکرون، تا اینها امی انسان ها پند بگیره از امی قرآن کریم. قرآن کریم به زبان آسان نازل شده و قرآن کریم پند عبرتش به آسانی انسان گرفته میتاند. و دیگه از چیش ویژگی هایش همیستن که قرآن کریم معجز هستن. این معجزه پیغمبر علیه السلام است تا به قیامت این باقی می باشد. وقتی که قرآن کریم نازل می شود، کفار می گفتند که این محمد از خود ساخته است، کسی دیگه آورده. الله متعال برش می گوید که قل بگو ای پیغمبر لئن اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا القرآن، بگو ای پیغمبر اگر انسان ها و جن ها همه جمع شوه، یک جا شوه به خاطر از اینکه مثل امی قرآن کریم را جور کنه بسازد، لایتون به مثله، به مثل ازی هیچگاه ساخته و آورده نمیتاند. این چلنج قرآن کریم هستن، آنها را به چالش گرفتن که شما بخیزید. ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا، اگر بعضشان همکار باشه با بعضی دیگرا. کلشان چلنج دادن که کلتان همکاری بکنی با یک دیگر و کل شما هم فصاحت و بلاغت در عرب ها با آن سویه بود که مردم عادی به بازار که می رفتن به شعر و به شاعری و به الفاظ شاعرانه خرید و پروش می کردن و در مجالس همین قسم اشعار می گفتن. بسیار فصاحت و بلاغت در عرب ها بسیار به سویه بلند رسیده بودن. ولی رسول الله صلی الله علیه و سلم برش گفتن، الله متعال بر رسول الله گفتن که امین قرآن که به زبان شما نازل شده برشان بگویی که شما خو یک صورت بیاورید. اونا نتانستن که زور زدن زدن زدن، آخر در زیر سوره ان اعطینا کالکوثر نوشته کردن والله ما هذا قول البشر، قسم به خداست که این قول قول بشر نیست، یعنی کتاب آسمانی هستن. قرآن کریم در بلاغت خود، در فصاحت خود، در احکام خود، در آسانی خود این معجزه هستن و تا روز قیامت هیچ کس نمیتواند که مثل قرآن کریم بیاورد. این معجزه زنده و زنده پیغمبر صلی الله علیه و سلم است. ما و شما برادرای عزیز باید ایمان داشته باشیم.
که کتابهای آسمانی از طرف پروردگار که نازل شده به همه ایشان ما ایمان داریم و آخرین کتاب، مکملترین کتاب، شاملترین کتاب که از قرآن کریم هستند و ای برای ما و شما بین حیث هدایت و رهنمایی کافی هستند تا روز قیامت. ما نه به دیگه اسم ضرورت داریم، نه به دیگه کتاب ضرورت داریم، ما نه به دیگه مسلک ضرورت داریم که خلاف قرآن کریم باشه. و قرآن کریم و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم که ام تشریح قرآن کریم هستند و ام شرح و تفسیر قرآن کریم هستند، ای برای ما و شما کافی هستند. الله متعال ما و شما را توفیق عنایت بکنه تا به قرآن کریم چنگ بزنیم، امیر یاد بگیریم، احکامش عملی بسازیم و در جامعه خود، در جامعه خود، در کشور خود نظام قرآن کریم را حاکم بسازیم تا از سعادتمند سعادت دنیا و آخرت نصیب ما بگردد. و السلام.